اولین چیزی که تو در ارتباط با خدا داری ایستادن، قیامه، رو در روی خدا، در مقابل خدا، رو به قبله. بعد تازه میخوای بگی الله اکبر، اسم خدا رو میخوای بیاری. الله اسمش دهن میلیاردها آدم نمیاد، یه بارم نمیتونم بگن، اذنم ندارم بگن. ها تو بگی الله اکبر، بعد الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. یه موقع اصلا حالت خوب نیست، خیلی ترس داری، خودت هم میدونی حالت خوب نیست، اما میری درست وای میسی، یه دفعه قلب باز میشه. گاهی وقتا انقدر حالت خوبه تا قبل از که برسی به سجاده خیلی حال خوبی داری وضو میگیری اصلا حالت خرابه، هم تو وضو اشکات داره میاد، میری یه موقع بعد وای میسی، یه دو قلب وای میسه. یه موقع یه نفر همه اسباب رو برای اتصال به خدا داره ولی بلد نیست وایسه، نمیتونه ارتباط بگیره. ولی یکی هیچی نداره فقط بلد وایسادن بلده. وایسادن جلو خدا یه هنریه، یه معرفتیه. قد افلح المؤمنون، چه عظمتی داره. الذین هم فی صلاتهم خاشعون. خدا رحمتونه امام. اون کسی که خشوع نداره مؤمن نیست، چون مؤمن یعنی خشوع داشته باشه. ظهور مؤمن خشوع داشته.